بهشتیان از اهل جهنمیان سوال مونه. یک علت دیگه ای که انسان عاقبت شر میشه. ما میخوایم از یک داستان میخوایم برایشون بیان کنیم. واقعا بسیار عجیبه. بهشتیان از جهنمیان سوال مونه. علی که بهشتیان چطور از جهنمیان سوال مونه، اینها بیمانه که چی رنگ مونه. مگه شما چطور اهل جهنم شدین؟ شما چطور اهل جهنم شدین؟ جهنمیان چند نکات را مگه، چند 4 نکات را مگه که موز خاطر از نه عاقبت بخیر نشدیم، مو اهل جهنم شدیم. یک، ترک نماز مو ترک میکردیم. دو، کمک نکردوی مساکین و فقرا را مو نسبت لاپروا بودیم، دغمی فقرا نبودیم. یک افرادهای از یمن آمدن، از بحرین آمدن طرف خدمت امام صادق علیه السلام که مو شیعیان است. امام صادق علیه السلام گفت که شما شیعه هستین؟ گفت افرادهایی که شما زونجی آمدین آیا اونا کد فقرا کد غربا اونها گو کمک مونه؟ گفت نه، قلیل. قالوا قلیل. گفت نه، بسیار کم. بس مولا گفت که کیفه؟ شما چطور که از شیعه از ما هستین؟ شما چطور که از پیروکار از ما هستین که در معاشرش مو فقرا موجود است، در معاشرش مو فقیرا موجود است، در معاشرش مو نادار افراد موجود است و در منیت زرخان شما چندین قسم خوراکا هست و شما خود شیعه میگیرین؟ گفت مو جهنمیا، گفت مو غریبار که است کمک نمیکردیم، غریبار مو کمک نمیکردیم. و سومین چیزی که مو رو بسیار تباہ و برباد کرد، همنشینی کرد اهل باطل. مو در منی معاشرت مو واقعا میگردی بسیار افرادهای مذهبی در اوایل زندگی از خود کو مذهبی بودن، لیکن آخر رفته دیده که از راه دین بور شدن، از راه مذهب بور شدن، از راه مذهب حقه تشیع بور شدن. به خاطر چی؟ به خاطر همنشینی با افرادهای که سیکولار فکر دارن، از دین دور هستن، از مذهب دور هستن و رنگارنگی دنیا که است اونها رو دیونه کده. ما دمزی انگلند میگن دمزی انگلند که از اونجی ببینی سوشال میدیا در اندازی مونه بسیاری از افکارهای جوانها را خراب مونه. الکشن که ما یک مشکل ایجاد مونه و مثلا کارهای مذهبی که ما گو ایونتس که ما اونجی ما رخنا اندازی مونه، دخل اندازی مونه. در خلاف علما مثلا که است گبار که است میزنه وقتی که علما د مای محرم ما کم زره مسائل الحمدلله که چند سال شده علما کی موره مردم طرف علما توجه مونه، اینها فورا آگاه میشن. خب کدمزی افراد ها ما بعض اوقات بعض از افراد ها دم نیم سوشال میدیا بعضی مذهبی افراد ها میگرنم و ما واقعا اگر دست رسایی کردم زی مذهبی افراد هم داشت ما خدا شاهد اینا را میگم از طریق سوشال میدیا که زی افراد ها نشین یک روز که شما دعوت میده، یک روز شما میهمانی میده، یک روز شما میگه بیا برید چکر برید، پارک برید، فلان برید، اونمونجی شما آهسته هیچ متوجه نمیشین که فکر سیکولار پیدا کردین. یک مثال دیگه شما در خدمت شما بیزنم بعضی از افراد ها را جوان ها را میگن نیمور طرف کراچی خواندو بسیار خوب چیز است، واقعا پڑھایش بسیار خوبه، تعلیمش بسیار خوبه، لیکن اگر مواظب نبود همنشینی با کالج هایی که در کراچی گیری است اکثر شی سیکولار فکر است، اکثر شی آزاد خیال ها هست. خب هم نشینی ها انسان تباہ برباد من. یک مذهبی یک فرد مذهبی میگن انسان یک جوانی مذهبی میگن او یه خوینتر شد، یه خوینتر بود یار، یه خوینتر بود دیده کاف شرکت میکرد، دیده دعا شرکت میکرد، این در کارهای مذهبی پیش بود، در کارهای زی بود که مردم ها را بر خدمت چی کسته کنه. امروز ما یک نمونه کالاها مبشای نمونه کسته مثلا که تو بر ټیټو جوړ کده. متاسفانه دمنی معاشرزمو د استرالیا خو یک لبه دمنی معاشرزمو دمنی گرمیا کی میگانه که جنگی که شورت کسته ما دمنی سړک او بابا پایای تو درو معلوم میشه، مویای پای تو درو کسته معلوم میشه، تو هم دمنی سړک درو میگشتی. اینا چیه؟ اینا همزو همنشینیه، همنشینی با دوستان، همنشینی با تلویزیون، همنشینی با سوشال میدیا. اینا تمام انسان را نابود من از بین کسته مبره. شیطان می ضعف ها را مد نظر گرفته از من برادران من انسان را از بین مبره. مو انسان ها موجوداتی هستیم که دوست نداریم که واقعا نگران از خود باشیم. واقعا مو باید نگران باشیم. مو نسبت از خود مو کنسرن از مو اما دغدغه از مو که در فارسی میگم بسیار زیاد باشه. لاپروا باید نباشیم نسبت به کارهای خود. بسیار به شدت مو باید مراقب از خود باید باشیم. اگر نگرانی هایی که حقیقت واقعا نگرانی است، اگر اونها رو مو بروز بدی طرف از خود توجه بدی، بسیاری از مشکلات معنوی از مو مشکلات روحی از مو کسته حل میشه. شما تو که ابن ملجم کی بود طرف نگرانی طرف از خود توجه نداد، از یمن آمد خدمت امام علی علیه السلام گفت که ای مولای از ما، ای سردار از ما، فلان فلان فلان، این تعریفا کست مکانا کست امام علی علیه السلام زد. امام علی علیه السلام گفت که ای ملجم، ابن ملجم مرادی تو قاتل از ما هستی. ابن ملجم حیران شد گفت مولا ما چطور قاتل تو هستم؟
ما چطور قاتل توستم؟ تو مولای از مستی فلان از مستی. من تاریخ اعظم کوفی بورین بیقانین داستان ابن ملجم را و شخصیت ابن ملجم را. لیکن در روزی از 19 رمضان ماه مبارک رمضان امات مولا را به شهادت رساند که سر مبارک مولا را که زخمی کرد. اینمی ابن ملجم. از اون طرف یک نکته ظریفی که آیت الله بهجت نسبت به امزی داستان ابن ملجم که امام علی علیه السلام که گفتم خدمت شما گفتم یک داستان بسیار و یک نکته بسیار ظریف موگه گهره میخوای بگه آیت الله بهجت. و این موگه که شما توقین امام علی علیه السلام هر کس که در مقابلش دروغ میگفت بسیار واکنش نشون میداد، ریاکشن نشون میداد، رد عمل نشون میداد، گفت تو دروغ میگی فلان میگی. لیکن نسبت به ابن ملجم ایگه نگفت که تو دروغ میگی که ما مولای تو هستم. واقعا او زمان ابن ملجم میگفت که تو مولای از ما هستی، مولای از ما هستی. لذا آیت الله بهجت ایر میگه که انسان واقعا پورا زندگی خوب مثل پروانه ولی گرد امام که است گردش مونه. لیکن یک زمان میگن امام خود قتل مونه، قاتل امام خود که است جور مونه، یعنی جور موشه. ابن ملجم منش نکته ضعف چی بود؟ قطام بود. ابن ملجم منش چی بود؟ معرفت حقیقی نبود. عمق ایمان در من دل چی رسوخ نکده بود. از من برادران من قطام یک دختر بود، عشق شیشه را بازیدد و از بین بردک.